درباره قطره آب دیده برادر عزیز من یک حدیث مثال میارم. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم در شب معراجشون میگه وقتی ما جنت و دوزخ برای من نشان دادن، من میگه در دوزخ در آمدم، یک آتش خیلی شعله‌ور، یک آتش خیلی کلانه بود که جبرئیل او را برای من نشان داد. میگه هیبت او، وهم او میگه در دل من نشست، خیلی خیف بودم. گفتم یا جبرئیل این آتش اینقدر شعله‌ور، این آتش اینقدر سخت و کلان برای کی است؟ جبرئیل علیه السلام گفت برای گناهکارای امت مسیح. میگه این لحظه من در حال گریان شدم، دعا کردم نزد پروردگار، اینقدر آتش سخت این امتهای من میسوزه. یک لحظه بود میگه یک ملائکه در دستش یک کاسه خیلی میده، در دست یک کاسه خیلی میده آورد، در ته اون کاسه میگه یک کمتر آب بود. همون آب میگه پاشید در بالای هم آتش کلان همه خاموش شد. میگه یگان ذره آتش باقی نموند. گفتم سبحان الله یا جبرئیل این آب چی آبی بود اینقدر آتش کلان خاموش کردان؟ حضرت جبرئیل علیه السلام گفت که این آب قطره های آب دیده امتهای تو بود، قطره های آب دیده امتهای تو بود که آتشی که باید میسوزان شو اونا را خاموش کرد. و این خاطر رب العالمین میگه هر انسانی که از ترس من یک بار یک قطره آب دیده ریزانده باشه هرگز او شخصیت آتش دوزخ نمیسوزه. رب العالمین تا بیفشان قطره اشکی که من هستم خریدارش. رب العالمین از بنده ها 4 قطره را دوست میداره. آب دیده که به خاطر او یا اینکه از ترس او میریزه، عرق بدنی که در راه خدا خدمت بینی و میچکه، و خون قربانی و خون شهید. این 4 قطره را خداوند از بنده هاش دوست